شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام أتمان الأكملان على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران و خواهران عزیز، الله رب العزة والجلال را حمد و ستایش می کنیم که به ما بندگانش فرصت داد که به 85مین حلقه شروع بکنیم. برادران و خواهران عزیز، الله بارک فیکم و وفقکم بكل خیر. ان شاء الله ما در این حلقه 85 در مسئله روزه، ماه مبارک رمضان و فضل آن صحبت خواهیم کرد، چرا که روزهای به شمار مانده است که بعد از این روزها بهترین ماه به نزد من و شما می آید و ما به بهترین ماه داخل می شویم و فهمیدن فضل این ماه، عبادت کردن در این ماه، حرکت در این ماه خیلی هم به هر یک من و شما ضرور است. پیش از آن که مسئله را شروع بکنیم، این قاعده علمی ما و شما هست که همیشه هر یک چیزی که سخن میگوییم معنای اون را باید به شما بیان بکنیم. چرا ماه مبارک رمضان را رمضان میگویند؟ البته علما در معنی لغوی این ماه بین همدیگر اختلاف کردند. علما در کتاب لغت میگویند در 412 میلادی پیش از آمدن پیامبر، پیش از 200 یا 250 سال آمدن پیامبر صلی الله علیه و سلم، عربها نامهای ماه را دیگرگونه استفاده می بردند. این نامی که امروز نامهای ماه هجری اسلامی هست، این چونین نبود، دیگرگونه. و در همون 412 میلادی نامهای عربی را اونها اختیار کردند و شهر رمضان را، ماه رمضان را، نامش را رمضان گذاشتند. البته در این معنای رمضان علما چند معنا دادند. فمنهم من يقول سمي هذا الشهر رمضان لأنه غالبا ما يصادف زمن رمضاء وهو الذي يشتد فيه الحر. چخیلی که اهل لغت گفتند، جمع از اهل لغت، برای این ماه رمضان را رمضان نامیده اند که غالبا و زیادتا ماه مبارک رمضان در حالت شدت گرمی، در سخت شدن حرارت در جزیره عرب راست می آید. وقتی که ماه مبارک رمضان می آید گرمی زیاد می شود. گرمی، برای همین میگن رمضان را از کلمه گرمی گرفتند و رمضان گفتند. فسمي بذلك من الرمض وهو شدة الحر، یعنی
به معنای کلمه رمض گذاشتن رمضان که معنای رمض سختی و گرمی حرارت است. سخت، در حالت سخت گرم شدن رمض میگن. پس این ماه را رمضان برای آن گذاشتند که بسیارتر در حالت گرمی می آید. و ابن درید یکی از علمای لغت وقتی که نامهای ماه ها را 12 ماه را نام بر می کنند در لغت قدیمه میگویند که ماه مبارک رمضان در قدیم در اول سموها بالازمنه التي وقعت فيها، یعنی هر یک ماه را مناسب وقت و زمان خودش نامگذاری میکردند. اگر هوا خنکتر باشد مناسب هوا و روز فوافق هذا الشهر شدة الحر، این شهر مبارک رمضان موافق گرمی آمد در همان وقت برای همین رمضان ماندند. و بعضی از علمای لغت دیگر میگویند لأن وجوب صومه صادف شدة الحر، بلکه میگن اولین باره که در اسلام روزه فرض شد، ماه مبارک رمضان را صومش فرض شد، این در روز گرمی بود، برای همین رمضان گفتند. پس بعضی از علمای دیگر گفتند انسان وقتی که در این ماه روزه میگیرد سخت گرسنه می شود و در درونش یک آتش و یک گرمی از سبب تشنگی و گرسنگی پیدا می شود. به خاطر این گرمی درونی این رمضان را رمضان نامیده شد. خیلی که این سخن را امام ماوردی اهل سنت و اینچنین زمخشری و غیر از این علمای لغت ذکر کردند لانه انتفهم ای یزعجهم بشدته علیهم، یعنی انسان وقتی که تشنه و گرسنه می ایستد در درونش گرمی پیدا می شد. پس یکی از علمای دیگر اسمعی ان ابی عمرو روایت میکند که رمضان مشتق از رمض هست، این از گرم. و البته در موضوع رمضان بعضی دیگر علما صحبت زیاد کردند، گفتند برای این رمضان نامیده شده است که یرمض الذنوب، این ماه گناه های انسان را نیست می کند، می سوزاند. ای یحرقها بالاعمال الصالحه، وقتی که انسان در این ماه عملی صالح را زیاد انجام می دهد این سبب می شود که گناه انسان نابود و کم می شود. و در این مسئله البته بعضی از انسان ها حدیث موضوع را هم ذکر کردند. حدیث موضوع هست. موضوع یعنی حدیثی که اصلا قبول کرده نمی شود. انما سمی رمضان لانه یرمض الذنوب، البته رمضان را برای آن نامگذاری بر رمضان گفتند که گناه های انسان را می سوزاند و نابود می کند. اما این حدیث ضعیف است، چرا که در این سند این حدیث زید ابن میمون هست که معروف به دروغگویی شده است، معترف بالکذب. اما اهل لغت میگویند رمضان مصدری کلمه رمز است. معنای رمز سوختن است، یعنی ماه مبارک رمضان سبب رفتن گناهان شما می شود. پس علما میگویند اشتقاق رمضان از کلمه رمز که این شهر است به قول راجح نزدیکتر است و این بهترین قول است و هو اقرب، فإن اغلب المعانی تدور علیه و یمکن ارجاعها الیه، برای اینکه اکثر معنی هایی که در اینجا ذکر کردیم رمضان به معنای چخیلی گفتیم رمز که این شهر آمده است. حتی الله رب العزة والجلال در قرآن عظیم و شان گفته است شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن، ماه رمضان ماه است که در این ماه قرآن نازل شده است. پس برادران و خواهران عزیزم، این معنای لغوی رمضان بود، نه معنای شرعیش. اما معنای شرعیش این الامساک من اکل الطعام و شرب الشراب و ازعاج، یا که با همراهی زن خورفتن هم علما میگن، یعنی
بازداشتن نفس از خوردن طعام، از نوشیدن آب یا چیزی دیگر و نزدیکی کردن به زن، خوب و خیز کردن، علاقه جنسی کردن، از این چیزها خودتون داشتن در روزهای مخصوص که 30 روز است، 1 ماه در شهر رمضان، از دمیدن صبح تا فرو رفتن آفتاب و به نیت خاص لله، اخلاصا لله سبحانه و تعالی، این رمضان است، این صوم است، روزداری است. شرعا روزداری این است، اما لغتا رمضان معنای شهر رمضان چخیلی که ما به شما بیان کردیم. اما صوم، معنای صوم شرعا چخیلی که به شما بیان کردیم، از طعام، از فحش و فاحشه گفتن، از شراب، از جما، از همه کار، از صبح تا شام خود را نگه می دارید تنها به خاطر الله رب العزت و الجلال. برادرم و خواهر عزیزم، ماه رحمت به نزد تو آمد، ماه مغفرت در پیش رو بروی تو است، ماه آزادی از آتش دوزخ که هر شبش الله در هر یک شب ماه رمضان عتقاء من النار می کند، یعنی یک گروه را از آتش دوزخ دور می کند، در رو بروی تو است. چلی که حدیث صحیح را ما به شما بیان میکنیم که هر شب در شبهای ماه مبارک رمضان الله رب العزت و الجلال یک گروه انسانها را از آتش دوزخ دور خواهد کرد. انس ابن مالک رضی الله عنه خادم رسول اکرم در فضیلت ماه مبارک رمضان از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم روایت میکنند. قال دخل رمضان فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن هذا الشهر قد حضركم وفيه ليلة خير من 1000 شهر من حرمها فقد حرم الخير كله ولا يحرم خيرها إلا المحروم. وقتی که ماه مبارک رمضان در آمد، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به همه صحابگان گفتند البته این شهری که داخل شد، در این شهر یک شبی هست که این شب بهتر از 1000 شب است. هر کسی که از این شب که لیلة القدر است محروم میماند، پس بداند که از همه خیری روی دنیا محروم مانده است. ولا یحرم خیرها الا المحروم، از خیر این شب لیلة القدر محروم نمی شود مگرم کسی که خودش را محروم کرده باشد. خیلی که این حدیث را ابن ماجه در سننشان روایت میکنند و شیخ البانی رحمت الله علیه میگن که حسن صحیح، و در جامع الصغیر ذکر شده است اینچنین، و در مشکات المصابیح هم علما همچون صحیح ذکر کرده اند. حدیثی سند صحیح است. معنای الا المحروم چیست؟ و هو الذي لا حظ له في السعاده. علما میگن محروم همون شخصی است که یک نصیب از خیر ندارد، هیچ نصیب از خیر ندارد، از خوشبختی نصیب ندارد. هر کسی که در این دنیا از خوشبختی هیچ نصیب ندارد، در ماه مبارک رمضان با غفلت و با خودپرستی و با عیش و عشرت میگذراند، سپری میکند. اما اونی که نصیب خوشبختی دارد، اونی که سعادتمندی دنیا و آخرت را میخواهد، البته اون از این ماه مبارک رمضان محروم نخواهد ماند. در حدیث دیگر در فضل ماه مبارک رمضان ذکر شده است که عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا جاء رمضان فتحت ابواب الجنه وغلقت ابواب النار وصفدت الشياطين. هر وقتا که ماه مبارک رمضان داخل شود، درهای بهشت باز خواهد شد و تمام درهای نار دوزخ بسته خواهد شد، محکم خواهد شد
و شیطان ها بسته خواهند شد. حدیث از ابی هریره رضی الله عنه است و حدیث صحیح است، در روایت در کتاب صحیح امام مسلم رحمت الله علیه ذکر شده است. امام نووی رحمت الله علیه در شرح مسلم، در شرح صحیح مسلم ذکر میکنند که اما فتحت ابواب الجنه و اغلقت ابواب النار و صفدت الشیاطین. معنای این حدیث چیست؟ میگویند قاضی عیاض، یکی از بزرگترین علمای اهل سنت و الجماعت رحمه الله تعالی، میگویند که معنای این حدیث ظاهرا این است که در حقیقت در این ماه 8 دروازه جنت به سوی شما کشاده خواهد شد و در حقیقت دروازه های دوزخ بسته خواهد شد. و وقتی که این ماه می درآید شیطان ها بسته خواهند شد و به مسلمان ها ضرر رسانیده نمی توانند. البته معنای صفدت شیاطین اینی نیست که تمام شیطان ها بسته می شوند و حتی انسان را جن نمی زند، چرا که ما مشاهده میکنیم که بعضی انسان ها در ماه مبارک رمضان هم دیوانه هستند یا جن زده هستند، جن در درون اونها وجود دارد. ما به این میگیم که حدیث دیگر را قاضی عیاض میبرند، میگن که صفدت مردت الشیاطین. در حدیث دیگر آمده است که شیطان های که بی معنی هستند به مسلمان ضرر رساندن میخواهند، در کوچه و بازارها دیوانگی میکنند، این شیطان ها بسته میشود. چرا که قاضی عیاض میگن یحتمل ان یکون فتح ابواب الجنه. این چنین معنای فتح ابواب الجنه این است که در این ماه مبارک رمضان الله زیاد از انسان ها را از اهل جنت میگوید که به خود الله معلوم است و عملهای شما به نزد الله قبول خواهد شد و بسیار انسان ها را از آتش دوزخ نجات میدهد به سبب این ماه. و صفدت به فتح حرف صا معناش سلسلت، بسته میشوند، زنجیربند میشد، یعنی شیطان ها زنجیربند خواهند شد. پس این از فضل ماه مبارک رمضان است. خواهرم و برادر عزیزم، بارک الله فیکم، این نجات شما هست. ماه نجات در رو بروی شماست. حتی ماه مبارک رمضان اینقدر اجری بزرگ دارد، اینقدر ثواب بزرگ دارد که الله رب العزت و الجلال میگوید که اجرش را تنها خودم میدهم. چه که از حدیث صحیح ما به شما بیان میکنیم که از ابی هریره رضی الله عنه روایت شده است که میگویند که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند قال الله عز وجل، الله عز وجل میگوید، حدیث قدسی است، كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به والصيام جنة فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث يومئذ فلا يصخب فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرئ صائم والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله يوم القيامة من ريح المسك وللصائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرح بفطره وإذا لقي ربه فرح بصومه. حدیث کاملا مطرحش رو به شما گفتیم که امام مسلم رحمت الله علیه در کتاب صحیحشون از ابی هریره روایت میکنند. پیامبر میگن که الله رب العزت و الجلال گفت تمام عملهایی که فرزند آدم بندگان انجام میدهند از آدم است، از خود آدم است، مگرم صوم، مگرم روزداری که روزداری را من خودم مجازات خواهم داد، مکافات خواهم داد. و ماه مبارک رمضان و این روزداری سپر است، جنه، سپر از علنگی و آتش و درد و رنج. پس هر وقتا که یکی از شما روزه می دارید و در حالت روزه داشتنتون رفث نمی کنید، رفث به زن خود خواب خیز نمی کنید و فاسقه و دشنام و بدکاری نمی کنید، فلا یسخب، و کسی دیگر را
نمیرنجانید و دشنام نمید و ناامید هم نمیشوید. و هر وقتا که کسی شما را دشنام میدهد فإن سبه احد، کسی شما را دشنام میدهد یا که شما را میزند، شما به اون میگویید این امرئ صائم، من مردی روزدار هستم، سخنی بیهوده گفتن نمیخواهم، جنگ کردن نمیخواهم، بدکاری نمیخواهم، چرا که روزدار هستم. پیامبر میگن قسم به اون ذاتی که نفس محمد در دست اون است، یعنی الله، حتما بوی دهن روزدار خوشبوتر است در نزد الله در روز قیامت از بوی مسک. چخیلی که در اینجا آشکار است یوم القیامه. و هر یک انسان روزدار دو خوشبختی و خرسندی دارد. هر وقتا که انسان روزی دراز روزه میگیرد و دهان خود را افطار میکند و میکشد، خرسند یک بار میشود. و هر وقتا که الله رب العزت و الجلال را ملاقات میکند، خرسند و خوشبخت و خوشنود خواهد شد از این روزه که در این دنیا داشته است. سبحان الله. ببینید که ماه مبارک رمضان چقدر اجر دارد، چقدر فضیلت دارد که انسان ها بیخبرند. امام نووی در شرح این حدیث در صحیح مسلم، شرح صحیح مسلم ذکر میکنند قوله صلی الله علیه وسلم فلا يرفث يومئذ ولا يسخب، این است که فهكذا هو هنا بالسين. و معنای یسخب و یرفث حتی به مسخره داخل می شوند. میگن چخیلی که امام نووی قول قاضی عیاض را ذکر میکنند و روایت طبری را میارند، میگن ولا یسخر، معناش صحیح است. میگن برای که سخریه کردن، تمسخر کردن در حالت روزداری هم به قول شدنش ممکن است، هم به فعل شدنش ممکن است و همه این دلالت به جهل انسان میکند. انسان در ماه مبارک رمضان نباید عملی بدی را انجام بدهد. و معنای این حدیث که روزدار دو خرسندی دارد، خرسندی این در نزد دیدار الله است. معنیش این است که علما میگند، امام نووی رحمت الله علیه، وقتی که به نزد الله انسان روزدار می رود، جمال الله رب العزت و الجلال را می بیند و اون نعمت هایی که الله به سبب روزداریش به این بنده داده است خرسند می شود. به توفیق الله خرسند می شود، خیلی هم شاد می شود که الله رب العزت و الجلال این بنده را از جمله موفق شدگان و هدایت شدگان قرار داده است. و خرسندی دیگرش در این روز این است که انسان وقتی که بیگاه می شود، در حالتی که در حالت روزداری بود، نه رفثی کرد، نه فسقی کرد، نه عقیده باطل را گفت و کرد، بلکه عقیده صحیح بهترین روزدار بود، البته این از سلامتی روزداریش، از این بهترین عقیدهش خرسند می شود که الله این بنده را از جمله خوشبختان قرار داده است. پس این دو نعمتی بزرگ است. و حدیث دیگر به فضل این ماه مبارک رمضان وارد شده است که از انس بن مالک است که رضی الله عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم ثلاث دعوات لا ترد، دعوة الوالد و دعوة الصائم و دعوة المسافر. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم میگن که سه دعا رد کرده نمی شود. دعای پدر و مادر در حق فرزندانشان و دعای انسان روزدار وقتی که پیش از افطار کردنش، پیش از دهان کشادنش دعا می کند، یا که این صیغه عموم است، در روزش کاملا وقتی که انسان روزدار دعا می کند. و دعای انسان مسافر در نزد الله قدر دارد، رد کرده نمی شود. که این روایت را بیهقی روایت می کنند و در کتاب مختار ذکر است. اینچنین در منتقا بابای شیخ الاسلام ذکر میکنند و امام البانی رحمت الله علیه در سلسله صحیحه حدیث را صحیح میدانند. لا ترد، کلمه لا ترد چخیلی که علما میگند ای دعاء مستجابه، یعنی سه دعای مستجاب است. دعوت والد یعنی یکی از پدر یا مادر، و این چنین دعای روزدار که این از فضل روزداری است، از فضل ماه مبارک رمضان است. پس برادرم و خواهر عزیزم، در این ماه در حق خودت
و در حق فرزند و مادر و پدر و خویش و اقربای مسلمان ها بخل نکن. دعا بکن، دعا به نجاتت، به هدایتت بکن. مهمترین دعا این است که دعای استقامت در دین و دعای هدایت و عقیده سالم است. وقتی که عقیده مسلمان سالم شد، عقیده مسلمان صحیح اهل سنت و جماعت شد، ان شاء الله این خوشبخت است و این خوشبختی است و این نجات یافته است در این دنیا و آخرت. پس خواهر و برادرم، ما نیاز به دعای شما داریم. همدیگر را دعا بکنید، امت اسلام را دعا بکنید که همه ما را الله رب العزت والجلال از موحدین بگرداند، از اهل سنت و الجماعت بگرداند، از شبهه و شبهات گمراهان و مبتدعان و رافضیان و صوفیان نگه دارد و عزت رفته ما را دوباره بر ما گرداند. در هدایت فرزندانتان، در حق هدایت پدر و مادرتان دعا بکنید که همراه شما در این دنیا و آخرت خوشبخت باشند. چقدر مسلمان ها امروز به این فضل ماه مبارک رمضان اهمیت نمی دهند، هیچ دعایی نمی کنند. دعا در حق علمایتان بکنید که الله اونها را در حق گویی، حق رسانی ثابت قدم نگهشان دارد، اونها را الله حفظشان بکند. چرا که وقتی که علما فاسد شد، از راه بیره شد، گمراه شد، تمام مردم گمراه می شوند. وقتی که علما ثابت قدم شدند، حق گو شدند، راست گو شدند، تنها از الله ترسنده شدند و دیگر چیز را فراموش کردند، دانید که عزت رفته ما دوباره به ما برخ خواهد گشت و اون عقیده سالمی که امروز فراموش شده است دوباره به دست ما، به فکر ما خواهد برگشت. دعا را فراموش نکنید. هر یک ما در حق به همدیگرمون حق داریم و دعای شما به حق همدیگر این ضرور است. پس حدیث دیگر در فضل ماه مبارک رمضان آمده است. از سهل بن سعید رضی الله عنه است که قال رسول الله صلی الله علیه وسلم ان فی الجنة بابا يقال له الريان يدخل منه الصائمون يوم القيامة لا يدخل معهم أحد غيرهم. الله أكبر. يقال أين الصائمون فيدخلون منه فإذا داخل آخرهم أغلق فلم يدخل منه أحد. رواه مسلم في صحيح. امام مسلم در کتاب صحیحشان از سهل بن سعد رضی الله عنه روایت میکنند که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند هر وقتا که انسانها به نزد درهای بهشت می روند، باید دانید که در جنت یک باب مخصوص وجود دارد که نام این در مخصوص نامش ریان است و به این دروازه به جنت تنها روزداران در روز قیامت داخل خواهند شد. لا يدخل معهم احد غیرهم. غیر از روزداران هیچ کسی به این دروازه به جنت داخل نخواهد شد. در روز قیامت ندای از جانب الله می آید این الصائمون. روزداران کجایند؟ بیایند به نزد در جنت و با این دری که نامش ریان است به جنت داخل بشوند. پس هر وقتا که روزداران به این جنت داخل می شوند، دوباره این در محکم می شود و بروی هیچ کسی باز نخواهد شد. پس برادرم و خواهر عزیزم، ماه مبارک رمضان را این چنین روزه بگیر که رسول الله این چنین امر کرده باشد. رسول الله امر کرده اند که تنها گرسنگی و تشنگی الله از ما نمی خواهد، بلکه این ماه را اولا شرطش این است که خالصا لله بدار. نیتت این باشد که امر الله را بجا آورده ایستاده ای و دومین متابعت پیامبر بکن. رفث نکن، فاسقی نکن، غیبت و تهمت و مسخره نکن. در این ماه از گناه خودت را نگه دار و پیش از این ماه توبه بکن. با توبه این ماه را استقبال بکن، پیشواز بگیر و در این ماه به ذکر و توبه و تلاوت قرآن و دیگر عبادت ها، نماز و سجده کوشش بکن و این عمل ها را انجام بده.
و از ابی امامه رضی الله عنه روایت است که میگویند که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند لله عند كل فطر عتقاء، بر الله رب العزت و الجلال در وقت هر یک فطر اتق کننده های وجود دارد. یعنی معنای حدیث این است که الله رب العزت و الجلال هر وقتا که وقتی دهان کشایی می آید چندین انسانها را، زیاد انسانها را از آتش دوزخ نجاتشان می دهد. خیلی که این روایت و این حدیث را امام احمد در مسندشان و طبرانی در کبیر و هیثمی در مجمع الزوائد و عموما شیخ البانی رحمت الله علیه در ترغیب و ترهیب صحیح کردند. اللهم اعتق رقابنا من النار، ای پروردگارا همه ما را، من را و خانواده ام و پدر و مادرم و همه تمام برادران مسلمانم و خواهران مسلمان موحدم را از آتش دوزخ نجاتشان بده. اعتق رقابنا من النار. پس در این ماه کوشش بکنید تا که الله از جمله عتقاء الرحمن، نجات یافتگان الله رحمان، از آتش دوزختان بکند. و در فضل ماه مبارک رمضان حدیث دیگر آمده است که از عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما می باشد که گفت کان رسول الله صلی الله علیه و سلم اذا افطر قال ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله. مشکلی از بین رفت. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وقتی که دهانشان را میکشیدند میگفتند تشنگی و گرسنگی و مشکلی و کمبودی رفت و اجر ثابت ماند ان شاء الله تعالی. چلی که امام البانی این روایت را حسن میدانند، در سنن ابو داود صحیح کردند و این در سنن ابو داود ذکر شده است که ابن حجر عسقلانی اینچنین صحیحش میدانند. امام محمد شمس الحق العظیم آبادی در شرح عون المعبود، شرح سنن ابو داود، میگویند که اذا افطر ای بعد الافطار، یعنی بعد الافطار، وقتی که انسان افطار را میکند، دهان را میکشاید، ذهب الظمأ، پیامبر بعد از اینکه دهان را میکشودن میگفتند ذهب الظمأ، معناش این است که تشنگی رفت، عطش، تشنگی رفت. و کلمه دیگری که بعد از این آمده است وابتلت العروق، یعنی اون کمبودی و اون مشکلی و اون سختی که به سبب تشنگی حاصل میشد اون هم رفت. و ثبت الاجر، اما اجر ثابت قدم ماند. و این حدیث دلالت به حث عبادت میکند. این حدیث دلالت میکند که انسان باید عملی خیر را انجام بدهد، روزه را گرچنده که مشقت میاد انجام بدهد. بعد از ماه مبارک رمضان رفتنش میفهمید که این همه مشکلی، تشنگی و کمبودی رفته است، اما اجر عظیمی در شما باقی مانده است. ان شاء الله در نامه اعمال شما باقی مانده است. چخیلی که این معنا را امام نووی رحمت الله علیه هم ذکر کردند. پس حتی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در فضل کسانی که روزدار را افطار میکنانند سخن کرده اند و گفتند عن زید بن خالد الجهنی قال رسول الله صلی الله علیه و سلم من فطر صائما كان له مثل اجره غیر انه لا ينقص من اجر الصائم شیئا. هر کسی که یک روزدار را طعام بدهد و روزه کشایان بکند، یعنی روزه اون را به طعام کشایاند، در وقت افطار کناند، مثل همون روزداری که کشانده است اجر خواهد گرفت، به سبب اینکه به اون طعام داد. و اون کسی که روزه گرفته اون هم اجرش ناقص نخواهد شد.
که این روایت رو امام ترمذی در سننشان، ابن ماجه در سننشان و ابن حبان صحیح میکنند و البانی در صحیح الجامع ذکر کردند. و شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمت الله علیه در کتاب خیارات ذکر میکنه والمراد بتفطیره ای یشبعه. مراد این حدیث کلمه که من فطر، هر کسی که روزه گشایاند، فطره، شیخ الاسلام ابن تیمیه میگن که معنایش این است که شکمی انسانی روزدار را بعد از روزه گشادنش سیر کناند. طعام بدهید، شکمش را سیر بکنید، 100% اجری همون چی اجر گرفته باشه شما هم میگیرید و اجری وی هم کم نمیشود. و از سعید ابن المسیب کبار تابعین دماد عبدالرحمن ابن سخت ابی هریره آمد است که انه سمع ابا هریره رضی الله عنه قال. سعید ابن المسیب دماد ابو هریره را شنیدم که گفت میگویند سمعت رسول الله صلی الله علیه و سلم قال الله عز وجل كل عمل ابن آدم له الا الصيام هو لي وانا اجزي به. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگفتند که الله رب العزت و الجلال گفت تمام عملی فرزند آدم به خودش هست مگرم روزداری در ماه مبارک رمضان. این روزه داشتن برای من هست و من خاص این روزداری را، روزداران را، اجرشان را و جزایشان را خواهم داد. فوالذی نفس محمد بیدیه لخلفة فم الصائم اطیب عند الله من ریح المسک. حدیث دیگر، روایت دیگر که اثبات میکند که بوی دهان روزدار در نزد الله بهتر از بوی مسک عنبر است. چخیلی که در حدیث دیگر گفتیم در روز قیامت بعضی از علما میگند حدیث اوله که حدیث بود روایت کردیم، روز قیامت وقتی که انسان‌های روزدار به قیامت محشر میشوند از دهانشان بوی خیلا هم خوش می آید، مشک عنبر می آید و با همین علامت روزداران از بی روزداران جدا می شوند. حتی بعضی از علما گفتند این دلالت میکند مفهوم مخالفه که در اصول فقه این همچون یک دلیل است، مفهوم المخالفه که روز قیامت وقتی که انسان ها می آیند روزخوران از دهانشان خیلی هم بوی بد می آید. وقتی که روزداران از دهانشان بوی خوش آید روزخوران از دهانشان خیلی هم بوی بد می آید که با همین فهمیده میشد که اونها در دنیا روزخور بودند. که این روایت چخیلی که این حدیثی که به شما بیان کردیم امام مسلم در صحیحشان است. و حدیث دیگر آمده است که عایشه رضی الله عنها قالت قلت یا رسول الله ارأيت إن علمت أي ليلة ليلة القدر ما أقول فيها قال قولي اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. این در فضل بهترین شب است. این حدیثی که ما بیان میکنیم بیان بهترین شب و در این شب لیلة القدر انسان باید چگونه دعا بکند می باشد. عایشه رضی الله عنها مادرمان الله از مادرمان راضی باشد رضی الله عنها میگویند که رسول اکرم را پرسیدم که اگر من شب قدر را دریافت کردم چگونه دعا بکنم ای رسول الله؟ رسول الله گفتند بگو ای پروردگارا البته تو بخشنده هستی و کریم هستی و بخشندگی را دوست می‌داری، من بنده ات را بخش. البته دعا را به عربیش کنید، این موافق سنت است و بهتر است. اللهم انك عفو کریم تحب العفو فاعف عني. این جمله امام ترمذی در سننشان ذکر میکنند، حسن و صحیح میگویند، ابن ماجه در سننشان، حاکم در مستدرکشان و اینچون احمد در مسندشان و شیخ البانی صحیح میکنند در مشکات المصابیح. این حدیث را صحیح میکنند. یعنی که وقتی که در دهه اخیر شما روزهای طاقش را برای دریافت کردن شب قدر نشستید، شب 21، شب 23، شب 25، شب 27 و شب 29 و در این شبها این دعا را زیاد ورد زبان بکنید، انجام بدهید، چرا که الله شما را بخشد. این البته بهترین، خوشبخترین و بهترین عمل است. وقتی که الله شما را بخشید از شما راضی شد، وقتی که از شما راضی شد انشاءالله به دیدار جمالش میسر خواهد شد. و اما دانید که برادران و خواهران عزیزم، شب قدر نه تنها در شب 27 است، نه تنها در شب 27 است، بلکه اگر خواهید که دریافت بکنید التمسوا عشر الاواخر میگن، در دهه آخر کابید، یعنی 10 روز شبان قیام اللیل بکنید، ذکر بکنید و این دعا را انجام بدید و انشاءالله 100%
در یکی از این روزها شما در یکی از این شبها بهترین شب که لیلة القدر است برخوردار خواهید شد. به شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمت الله علیه سوال دادند که در مجموعه الفتاوا ذکر شده است کدام شبها در دنیا بهترین شب است؟ شیخ الاسلام گفتند بهترین شب این شب لیلة القدر است و بهترین شبها این شبهای آخر رمضان است. دهه اخیر ماه مبارک رمضان بهترین شب هاست که در حلقه های گذشته گفتیم و بهترین روز این دهه ذوالحجه است. یعنی در شب بهترین شبها شب ماه مبارک رمضان بهترین شب هاست و بهترین روز دهه ذوالحجه است که در این دهه روز عرفه و عید وجود دارد از یکم تا دهمش. و بعضی از فایده ها را ما به شما ذکر میکنیم. باید دانید که اولا لیلة القدر شب قدر شاید از یکی از این شب ها باشد 21 23 25 27 29 در ماه رمضان، چرا که پیامبر صلی الله علیه و آله در حدیث گفتن که التمسوا الوتر، یعنی شب های طاقه آخر رمضان را دهه اخیر را شب های طاقهش را کاو کنید. و فایده دوم این است که عبادت در این شبها در شب لیلة القدر بهتر از 1000 ماهی که در دیگر روزها هست و ماهها هست، چرا که در سوره لیلة القدر آشکارا ذکر شده است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم انا انزلناه فی لیلة القدر وما ادراك ما لیلة القدر لیلة القدر خیر من 1000 شهر. شب قدر بهتر از 1000 ماه است، یعنی 83 سال. و این چنین نماز بهتر از دیگر نماز هاست و این چنین صدقه دادن در این ماه بهتر از دیگر ماه هاست و روز هاست. پس به صدقه دادن حریص باشید، به صدقه دادن شتاب بکنید، به ذکر کردن در این ماه شتاب بکنید، به عبادت شتاب بکنید. شاید که یک درهمی که شما میدهید بسیها چندها هزار درهم برابر بشود. و فایده دیگر این است که عبادت در این شبها بعد از نماز مغرب تا طلوع آفتاب، طلوع فجر تا طلوع فجر دوام میدهد. عبادتی که در این روزها در این شبها هست بعد از مغرب تا طلوع فجر. و فایده دیگری که از این حدیث میگیریم زیاد کردن، زیاد خواندن نماز، زیاد ذکر کردن، زیاد دعا کردن، قرائت قرآن، استغفار کردن، خصوصا دعاهایی که در احادیث صحیح رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ذکر شده است که ما به شما ذکر کردیم. پس برادران عزیزم این ماه قرآن است، ماه است که الله در این ماه قرآن را به پیامبر نازل کرده است، ماه است که در این ماه الله رب العزت و الجلال قرآن را از آسمان هفتم از زیر عرشش به آسمان دنیا آمده است. پس برادرانم و خواهران عزیزم، علمای اسلام اهل سنت و الجماعت در این ماه همه علم را یک طرف میگذاشتند و به تلاوت قرآن، به تفسیر قرآن، به فهم کلام الله رب العزت و الجلال میپرداختند. حدیث های دیگر آمده است که از ابن عباس رضی الله عنه می باشد کان رسول الله صلی الله علیه و سلم اجود الناس بالخير و کان اجود ما یکون فی شهر رمضان. عبدالله ابن عباس مفسر قرآن رضی الله عنه میگوید که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم دستکشاترین مرد در روی عالم بودند و وقتی که ماه رمضان می آمد داخل می شد باز دستکشاده ترین مردم و زیاد دستکشاد می شدند. سبحان الله. ان جبريل عليه السلام كان يلقاه في كل سنة في رمضان حتى ينسلخ فيعرض عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن فإذا لقيه جبريل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. رواه مسلم في صحيح. ابن عباس دوام حدیث این است که امام مسلم روایت میکنند جبرائیل علیه السلام با رسول اکرم صلی الله علیه و سلم روبرو میشد، هر سال روبرو میشد. وقتی که ماه مبارک رمضان داخل میشد جبرائیل به نزد رسول اکرم صلی الله علیه و سلم می آمد
و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به جبرائیل قرآن میخوندند و وقتی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم با جبرائیل روبرو میشدند و میخوردند و قرآن به هم دیگر میخوندند، زیباترین مرد، دستکشاترین مرد، خوشبوترین مرد در این روی عالم میشدند. سبحان الله، صلوات الله ربی و سلامه علیه، فداه ابی و امی یا رسول الله. فدایم بر تو باد، فدایم بر تو باد ای رسول الله، فدای پدر و مادر و همه چیزم بر تو باد ای رسول اکرم صلی الله علیه و سلم. چرا که این کلمه از صحابگان ثابت شده است و این روایت از مسلم در صحیح مسلم روایت شده است. امام نووی در شرح این حدیث میگویند در این حدیث چندین فواید است، فایده است. بیان بزرگی دستکشادی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و زیبایی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم است. و اینچنین این حدیث به استحباب، بیان استحباب زیاد صدقه دادن و زیاد ملایم شدن در این ماه را میکند. و اینچنین این حدیث دلالت میکند که وقتی که انسان در این ماه با آدمهای صالح روبرو میشود، ملاقات میکند، بعد از این که از اونها مفارقت میکند و جدا میشود، با اونها تأثیر می آید، ایمانشان زیاد میشود و جوده اشان و دستکشادیشان دوباره زیاد میشود. و اینچنین از این حدیث دلالت گرفته میشود استحباب مدارسه القرآن، در این ماه تدریس کردن قرآن، فهمیدن قرآن، تلاوت کردن قرآن به یکدیگر فهمیده می شود، چرا که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم این عمل ها را انجام میدادند. حدیث دیگر آمده است که ان ابي سلمة بن عبد الرحمن انه سأل عائشة رضي الله عنها كيف كانت صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان فقالت ما كان يزيد في رمضان ولا في غير على 11 ركعة. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم این حدیث با صفت نماز رسول اکرم صلی الله علیه و سلم صحبت میکند که وقتی که عایشه را میپرسند که رضی الله عنها رسول الله در این ماه چگونه نماز میخواند، عایشه میگن که در ماه رمضان و غیر ماه رمضان از 11 رکعت یا زیاد از و زیاد نمیکرد و خیلی هم این نماز را به طولانی میخواند، زیبا میخواند و قرائت را زیبا میکرد. روایت این حدیث در امام بخاری در صحیحشون ذکر شده است. و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وقتی که به دهه اخیر ماه رمضان می در آمدند، عملشون دوچند زیاد میشد، اهمیتشون به عبادت سخت میشد. چخیلی که از عایشه رضی الله عنها مادرمان روایت آمده است که قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا دخل العشر شد مئزره و احیا لیله و ایقظ اهله. هر وقتا که ماه مبارک رمضان دهه اخیرش می در آمد، شد مئزره. علما میگن که امام نووی رحمت الله علیه و ابن حجر اسقلانی در شرح صحیح بخاری فتح الباری میگن که شد مئزره ای اعتزل النساء، از زنهای خود جدا میشد، زنها را ترک میکردند. دهه آخر وقتی که می در آمد رسول الله زنها را ترک میکردند. و احیا لیله، و 10 شب اخیر ماه مبارک رمضان را زنده نگه می داشتند، خواب نمی رفتند، عبادت میکردند. و ایقظ اهله، و اینچنین زنهای خود را هم میخیزانیدند و به عبادت دعوت میکردند. چلی که امام نووی و ابن حجر اسقلانی و شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمت الله علیه این مسئله را ذکر کردند. و اینچنین رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در مسئله برکت سحری خوری سخن کرده اند. از انس رضی الله عنه آمده است که میگویند قال رسول الله صلی الله علیه و سلم تسحروا فإن في السحور برکه. سحری بکنید، یعنی پگاه روزی بخیزید و طعام بخورید، چرا که در طعام خوردن سحری برکه وجود دارد. چلیکن حدیث را امام مسلم در صحیحشون ذکر میکند. امام نووی در شرح صحیح مسلم میگویند قول رسول اکرم صلی الله علیه و سلم تسحروا فإن في السحور برکه، این است که علمای اسلام اجماع میکنند، اجمع العلماء على استحبابه، علما به استحباب بودن سحر اجماع میکنند. یعنی سحر کردن گرچه که در صیغه امر آمده است لیکن معنیش استحباب است.
سحری کردن خوب است، ثواب دارد، اما بناگاه سحری نکرده از خوابتان خیزید هم بعضی حالت نفهمیده ندانسته جایز است و روزتان روزه است. خیلی که منوی میگن اجمع العلماء على استحبابه، علما اجماع کردن که این استحباب است، فرض یا واجب نیست. و انه ليس بواجب، اما البركه التي فيها فظاهره لانه يقوي على الصائم. اما برکه که در این سحری خوری وجود دارد ظاهر است، انسان را خیلی هم قوی نگه می‌دارد و انسان را در حالت نشاط، در حالت زنده نگه می‌دارد و از تنبلی و از دورکشی از عبادت نگه می‌دارد. و وقتی که انسان سحری خوری می‌کند ان شاء الله در این روز از گناه دور خواهد شد و استغفار و ذکر را زیاد خواهد کرد. حتی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در ماه مبارک رمضان عمره کردن را بهترین عمره نامیده اند و این عمره را تعدیل حج گفتند، معادله یک حج است گفتند. خیلی که این روایت هم در کتاب صحیح مسلم ذکر شده است که میگویند از ابن عباس رضی الله عنه است قال فاذا جاء رمضان فاعتمري فان عمره فيه تعدل حجه. هر وقتا که ماه مبارک رمضان می آید عمره بکن، پس البته عمره کردن در ماه مبارک رمضان یک برابر حج است. امام نووی در شرح صحیح مسلم در شرح این حدیث میگویند هر کسی که حج فرضی نکرده است این حدیث را دلیل کرده بعد از اینکه در ماه مبارک رمضان حج میکند از سرم حج فرضی ساقط شد گفتنش درست نیست. البته ثواب بزرگ میگیرد اما حج فرضیش از سرش ساقط نمی شود. به حدیث دیگر آمده است که از ابی سعید الخدری رضی الله عنه است که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگویند ان لله تبارک و تعالی اتقاء فی کل یوم و لیله، یعنی فی رمضان، و ان لكل مسلم فی کل یوم و لیله دعوه مستجابه. از سعید بن الخدری است، حدیث صحیح است که شیخ البانی رحمت الله علیه در ترغیب و ترهیب صحیح کردند. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن که الله رب العزه والجلال در هر یک روز ماه مبارک رمضان روزش و شبش گروه‌های از مسلمان ها روزداران را از آتش دوزخ نجاتشان میدهد و در این روز و در روزش و در شبش مسلمان ها دعای مستجاب دارند. پس برادران عزیزم مختصرا به شما میگویم در این روزها حریص باشید عملهای صالح را انجام بدهید، حریص باشید که ذکر را انجام بدهید، ذکر بکنید، ذکرهایی که در سنت آمده است، دعا بکنید، قرآن بخوانید و بعد از ماه رمضان گذشتن هم ثابت قدم باشید، مسلمان حقیقی باشید و در شب قدر دعا بکنید، چرا که در یک سال یک بار تقدیر انسان را الله دیگر میکند که این شب قدر است. پس این شهر عبادت است و عمل است، نه خواب رفتن و تنبلی کردن و خوردن و خواب رفتن، بلکه شهر عبادت و عمل و استغفار است. زبانهایتان را به ذکر کردن، قلبهایتان را به تفکر کردن عادت بدهید. پس شعور گرسنگی کردن و تشنگی کردن هم عبادت است، غمگین مباشید و همه این عمل را به خاطر الله بکنید و در حق تمام مسلمان ها دعا بکنید و با همین تمامی یا که اکثر اون حدیث هایی که در این مسئله بود به فضل روزه‌داری صحبت کردیم و اگر سوال های در این مسئله داشته باشید نه به مجموعه بلکه به خود بنده در واتس اپ روانه بکنید و بارک الله فیکم.